سلام، پیوسی هستم، فاطمه پیوسی. انسان ها زن و مرد از وقتی بوده تا به امروز با هم یه سری تفاوت هایی داشتن که این تفاوت ها غیر قابل انکاره. امروز قصد داریم بریم به دوران انسان های نخستین. انسان های نخستین یه روز عادیشون اینجوری بود که آقا از خواب که بیدار می شد می رفت دنبال شکار و خانوم می نشست در غار و از بچه ها محافظت می کرد. اون آقاه که می رفت شکار با آقایون دیگه می رفت، اما مجبور بودن ساکت باشن، هیچ حرفی نزنن، چون که اگه حرف بزنن، اگه صدایی ازشون می اومد بیرون، شکارشون فرار می کرد. برای همین مجبور بودن با حرکات دست و چشم این علامت رو به هم بدن و فقط با حرکات دست و چشم با هم دیگه صحبت کنن. اما حالا بریم ببینیم خانوماشون چی کار میکردن. خانوماشون مسئول تمیز کردن خونه و محافظت از بچه ها بودن تا حالا آقاشون شکار بیاره و اونا غذا درست کنن. وقتی که می نشستن در غار مجبور بودن با همسایه ها صحبت کنن. خب کار دیگه ای نداشتن، بچه ها با هم بازی میکردن، خانوما میشستن و با هم صحبت میکردن. این ویژگی خانوم ها و آقایون از هزاران هزار سال پیش تا به الان همینجوری نسل به نسل منتقل شده تا به الان ما رسیده. الان ما چجوریه؟ وقتی که میریم توی مجالسی، آقایون اگه دقت کنیم بهشون فقط 2-3 کلمه با هم حرف میزنن و تموم میشینن. حالا اگه هر مراسمی هست اون مراسم رو تماشا میکنن یا موزیک خاصی اگه هست اونو گوش میدن یا به در و دیوار نگاه میکنن. اما خانوما هر مجالسی که باشه بازم با هم در حال صحبت کردنن. این خصلت خانوم هاست که ارتباط برقرار کنن. این مسئله یکی از پیش پا افتاده ترین تفاوت بین زن و مرده. تصمیم داریم 30 روز ماه مبارک رمضان رو اختصاص بدیم به تفاوت‌های بین زن و مرد. این تفاوت‌ها از منظر روانشناسی و قرآن هستش. توی این یک ماه میایم تفاوت‌ها و رفتارهای بین دو جنس رو مورد بررسی قرار میدیم. هر شب ساعت 11 منتظر باشید.